Web Pioneer 2010. من میام چیکار میکنم؟ میام از حالت HPF برای این باند استفاده میکنم، چون من یه قسمت دارم که برای من بیسم رو اجرا کنه و برای در بردن ضبطم که مثل بقیه ضبط‌های معمولی 2 تا خار میخوره بغلش و اون پنل فلزیش نصب میشه. برای این ماشین که باتری سمت راننده است و سیم برق گیج داره اون متناسب با سیستممون، از سمت راننده کشیده میشه به عقب و منفی آمپلیفایرم هم که تصویر عقب به صورت بزرگ میاد، اون خطوط حساب نشان دهنده فاصله با اون قسمت هم برای ما مشخص میشه تا بتونیم فاصله‌مون رو با جسم عقب ماشین مشخص کنیم.